بلاهای بزرگ امروز دنیا که هنوز تمام نشده و انشالله تمام خواهد شد نظام سلطه است. نظام سلطه یعنی دنیا تقسیم بشه به سلطه‌گر و سلطه پذیر. یه عده‌ای حتما بایستی قدرتمندانه حکمرانی کنن بر همه دنیا. کشورهای دیگه‌ای هم بایستی حالا زیر پوشش‌های مختلف از اینا اطاعت کنن. این نظام سلطه است. ما این نظام را، این فرمول غلط را در دنیا به هم زدیم. ما نشون دادیم که نخیر، میتواند یک ملتی وجود داشته باشد که نه سلطه‌گر باشد و نه سلطه پذیر، نه خودش بخواد به کسی زور بگرد و نه زیر بار هیچ زورگویی برود. جمهوری اسلامی نظام جهانی ظالمانه رو به چالش کشید. علت مخالفت با ما هم همینه، اینی که با نظام اسلامی مخالفت می شود. این در مقابل این ساختار شکنی بیکار ننشستن. از روز اول دشمنی ها شروع شد، از جنگ، از تحریم، از فحش، از تهمت، از نفوذ، از توطئه، از کار امنیتی، از کار فرهنگی. هر کاری میتوانستن از ایجاد اختلاف داخلی با خرج کردن پول دریغ نکردن. در ایران در همه موارد هم شکست خوردن. راز پرشکوه و افتخار بخش این نظام و ماندگاری این نظام همین دو کلمه است، یعنی جمهوری و اسلام. همراهی این دو کلمه با هم و موجودی که از این دو کلمه تشکیل شده، این باید هم پایدار بمونه، هم جمهوری و هم اسلامی. مردم و اسلام. جمهوری یعنی مردم، اسلامی هم که یعنی اسلام. انقلاب اسلامی با همه انقلاب‌های دیگر متفاوت است. نه یک انقلاب صرفاً معنوی و فرهنگی است، نه یک انقلاب صرفاً اقتصادی است، نه یک انقلاب صرفاً سیاسی است. یک انقلاب همه جانبه است، مثل خود اسلام است. همونطوری که اسلام ابعاد معنوی و اخلاقی دارد، ابعاد الهی دارد، در عین حال ناظر به زندگی مردم است. بعد اقتصادی، بعد سیاسی، بعد اجتماعی در اسلام وجود دارد. انقلاب اسلامی هم یک انقلاب دارای ابعاد مختلف بود. انقلاب جهش ایجاد کرد در کشور. شما در زمینه سیاسی این جهش رو می‌بینید، در زمینه علمی می‌بینید، در زمینه فناوری می‌بینید، در زمینه اخلاق اجتماعی این جهش رو می‌بینید. خیلی این انقلاب چیز عجیبه. این حالا دردسر برای اربابای دنیا در سرها خواهد داشت. حالا اول کار